بذار یه چیزی رو رک بهت بگم. تو مهربون نیستی. تو بی خطری. و دنیا آدمای بی خطر رو میجوه و تف میکنه بیرون. تو اینجایی چون از اینکه بازیچه احساسات بقیه باشی، از اینکه نادیده گرفته بشی و از اینکه هی خودتو برای کسایی که اصلاً گوش نمیدن توضیح بدی تا سرحد مرگ خسته شدی. این یه مش تئوری انگیزشی آبکی نیست. این یه دستورالعمل عملیه. یه نقشه دقیق و 8 مرحله‌ای برای آتیش زدن اون نسخه نرم و قابل پیشبینی وجودت. امروز قرار اون نسخه سرسخت، تودار و دست نیافتنی رو بیدار کنیم که ماکیاولی در موردش می نوشت. همون آدمی که برای احترام گدایی نمی کنه، بلکه با آرامش خودش به بقیه فرمان میده. اگه آماده نیستی خود قبلی تو نابود کنی، همین الان این ویدیو رو ببند. ولی اگه یه چیزی درونت هست که میگه من از پسش برمیام، با این 8 مرحله همراه شو. اولین قدم برای سرسخت شدن اینه که بفهمی بزرگترین نقطه ضعفت هیچ وقت قلبت نبوده، بلکه جایی بوده که قلبت رو گذاشتی. تو داشتی انرژیت رو میدادی به آدمایی که از نور تو تغذیه میکردن، ولی یه بار هم بهت نور پس ندادن. هی کمک کردی، بخشیدی، توضیح دادی به این امید که شاید، فقط شاید بالاخره ارزشت رو بفهمن. ولی هیچ وقت نمیفهمن. میدونی چرا؟ چون تو روانشناسی قدرت چیزی که مفت به دست بیاد ناخودآگاه بی ارزش تلقی میشه. آدما به طور غریزی سخاوت رو با حقارت یکی میدونن. اونا فکر میکنن اگه تو راحت میبخشی حتما نیاز داری که دوستت داشته باشن. و لحظه‌ای که یکی نیاز تو رو حس کنه کنترلت میکنه. ضعف اینجوری به دنیا میاد، نه از شکست، بلکه از وابستگی عاطفی که لباس مهربونی پوشیده. ماکیاولی گفته آدما زودتر به کسی که دوستش دارن آسیب میزنن تا کسی که ازش میترسن. آدمای نمک نشناس دقیقاً از خوبی تو سوء استفاده میکنن، چون نمیترسن از دستت بدن. میدونن تو میمونی، میدونن میبخشی، میدونن هر چقدرم باهات بد رفتاری کنن، تو با بهونه‌هایی مثل حتما حالش خوب نیست رفتارشون رو توجیه میکنی. این دلسوزی نیست، این خودفریبیه. حقیقت اینه که آدما درد رو یادشون میمونه، نه مهربونی رو. اونا به عواقب احترام میذارن، نه به توضیحات. هرچی بخشش تو قابل پیش بینی تر باشه، تو نامرئی تر میشی. هر بار که بی احترامی رو تحمل کردی، بهشون یاد دادی که تو رو یه بار مصرف ببینن. هر بار که ارزشت رو توضیح دادی، تایید کردی که باید خودتو ثابت کنی. این همون روانشناسی پنهانیه که چرا آدمای خوب اول از همه میشکنن. دنیا نابودت نمیکنه چون مهربونی. نابودت میکنه چون مهربون بودن رو با بی خطر بودن اشتباه گرفتی. آدمای نمک نشناس شکارچی هایی تو لباس آدمن. اونا جسمت رو شکار نمیکنن، عذاب وجدانت رو شکار میکنن. کاری میکنن که از محافظت از خودت حس بدی بگیری. همدلی تو رو تبدیل به سلاح میکنن و باهاش بهت خنجر میزنن. پس دیگه فکر نکن به کسی وفاداری بدهکاری، فقط چون یه زمانی برات مهم بوده. توجه تو یه امتیاز ویژه است، نه یه حق مسلم. فقط به کسایی بدش که با احترام مداوم به دستش آوردن. بقیه باید تیزی نبودن تو رو حس کنن. عدم وابستگی سپر توه. بی تفاوتی انتقام توه. ماکیاولی اینو عمیقاً میفهمید وقتی گفت آدما ناسپاس، دمدمی مزاج، دروغگو، بزدل و طماع هستن. داشت بهت هشدار میداد هیچ وقت به آدم نمک نشناس قدرت نده، چون ازش برای ضعیف کردنت استفاده میکنه. تو باید این باور رو از ذهنت پاک کنی که خوب بودن نجاتت میده.
خوبی بدون حد و مرز حکم اعدامه. سرسختی بیرحمی نیست، اصلاحه. همون لحظه‌ایه که دیگه به خیانت با اجازه دسترسی پاداش نمیدی. وقتی دیگه جواب هر تماسی رو نمیدی، هر دروغی رو نمیبخشی و برای توداری و آرامشت توضیحی نمیدی، آدم نمک نشناس به وحشت میفته. میفهمه دیگه نمیتونه از واکنش‌های احساسی تو تغذیه کنه. اونجاست که قدرت جابجا میشه. تو میشی اونی که تصمیم میگیره کی توجهشو بگیره و کی محو بشه. دنیا مال کساییه که انرژیشون رو مثل سلاح نگه میدارن، نه اونایی که مثل آرزو هدرش میدن. هر ذره‌ای از قدرتی که پای آدمای اشتباهی میریزی، قدرتیه که از آیندت دزدیده شده. پسش بگیر، انبارش کن، بازسازیش کن، بذار در عجب باشن که گرمای تو کجا رفت. بهشون بگو وقتی حقیقت رو دیدی، یخ زد. بعضی آدما لایق دوری تو هستن، بیشتر از این که لایق محبتت باشن. حالا ازت میخوام اینو تو کامنت ها بنویسی. مهربونی من حد و مرز داره. درد رو به قدرت تبدیل کن. درد خالص ترین معلمه، چون هیچ وقت دروغ نمیگه. از تو تعریف الکی نمیکنه. براش بهونه‌هات مهم نیست. تو رو افشا میکنه، لختت میکنه. هر چیزی که درونت ضعیفه رو میسوزونه تا فقط خود واقعی تو باقی بمونه. فرق بین آدم شکسته و آدم قدرتمند تو مقدار دردی که کشیدن نیست، تو کاریه که با اون درد کردن. آدمای ضعیف تو درد غرق میشن، چون هی دنبال عدالت میگردن. اونا هنوز فکر میکنن دنیا بهشون یه درمان بدهکاره، اما ذهنهای سرسخت حقیقت رو میدونن. درد مثل پول رایجه. یا خرج ساختن خودت میکنی یا با غر زدن هدرش میدی. اونایی که از دل نابودی بلند میشن شانس نیاوردن. اونا استراتژی داشتن. اونا به خیانت، شکست عشقی و ناکامی نگاه میکنن و به جای اینکه بپرسن چرا من، میپرسن این اتفاق داره در مورد کنترل چی به من یاد میده. ماکیاولی گفته هیچ وقت فرصتی که یه بحران خوب بهت میده رو هدر نده. هر لحظه رنج یه فرصت برای تبدیل شدن به یه آدم دست نیافتنی. درد مجازات نیست، اطلاعاته. دقیقاً بهت میگه نقطه ضعفت کجاست. هر خیانت بهت نشون میده به کی زیادی راحت اعتماد کردی. هر بار که طرد شدی بهت نشون داد ارزشت رو کجا گذاشته بودی. هر باخت توهم موندگاری رو برات افشا کرد. وقتی شروع کنی با این دید به درد نگاه کنی، دیگه زخم نیست، تبدیل به سلاح میشه. شروع میکنی ازش برای تیز کردن ذهنت استفاده کنی، نه نابود کردنش. روانشناسی تاریک تحول تو تبدیل کردن رنج به استراتژی نهفته است. بیشتر آدما گریه میکنن تا حالشون بهتر بشه. آدمای قوی فکر میکنن تا قوی تر بشن. وقتی آسیب میبینن دنبال بستن پرونده نیستن، دنبال ساختن قدرت هستن. دشمنانشون رو مطالعه میکنن به جای اینکه ازشون متنفر بشن. اشتباهاتشون رو تحلیل میکنن به جای اینکه ازش فرار کنن. هر شکست عشقی رو تبدیل به نظم عاطفی میکنن. هر ناامیدی رو تبدیل به تمرکز میکنن. این اساره تاباوری ماکیاولیه. استفاده از بیرحمی دنیا به عنوان سوخت، نه به عنوان زنجیر. درد کوره‌ایه که توش سلطه متولد میشه. وقتی زندگی تو رو میشکنه، داره بهت نشون میده بدون نقاب واقعاً کی هستی. ازش فرار نکن. باهاش بشین. ذره ذره آتیشش رو حس کن. چون وقتی از رنج خودت جون سالم به در ببری،
دیگه هیچ کس نمیتونه با ترس کنترلت کنه. لحظه‌ای که دیگه از درد نترسی، غیر قابل پیش بینی میشی. و غیر قابل پیش بینی بودن خود قدرته. وقتی بقیه سعی میکنن با عذاب وجدان یا طرد کردن بازیت بدن، دیگه رو اثر نمیکنه، چون تو بدتر از اینا رو دیدی و زنده موندی. ماکیاولی معتقد بود یه آدم عاقل از بدشانسی بیشتر یاد میگیره تا از راحتی. دلیلش اینه که درد آگاهی رو فعال میکنه. مجبورت میکنه تکامل پیدا کنی. توهمات رو ساکت میکنه. شروع میکنی آدما رو همون جوری که هستن ببینی، نه اون جوری که آرزو داشتی باشن. شروع میکنی منطق رو به جای احساسات انتخاب کنی. هر چی بیشتر تحمل کنی، کمتر واکنشگرا میشی. طوری حرکت میکنی انگار قبلا از دل آتیش رد شدی و زنده موندی. این انرژی احترام میخره، چون خطرناکه. آدما وقتی وارد اتاق میشی حسش میکنن. اون حاله یک کسی که هر زخمی رو به خرد تبدیل کرده. دیگه زخمهات رو با شرمندگی حمل نمی کنی، مثل زره می پوشیشون. آرامشت سنگین میشه. نگاهت ثابت. اونجاست که میفهمی از مرحله شکل گرفتن توسط درد عبور کردی و به مرحله شکل دادن به دیگران از طریق درد رسیدی. دفعه بعدی که زندگی بهت ضربه زد، از خودت بپرس چه مزیتی اینجا پنهان شده؟ چون هر لحظه عذاب یه بذر سلطه رو تو خودش داره. البته اگه اونقدری سرسخت باشی که ازش استفاده کنی. این جمله رو تو کامنت ها بنویس. درد من قدرت میسازه. نیاز به درک شدن رو بکش. گشنگی برای درک شدن دامیه که ذهنهای قدرتمند رو تو معمولی بودن زنجیر میکنه. تو هی خودتو توضیح میدی به امید اینکه آدما نیتت رو، خوبیهات رو، حقیقت وجودت رو ببینن. اما اینم حقیقت تلخ. برای بیشتر یا اصلاً مهم نیست که تو رو بفهمن. اونا فقط میخوان تو رو دسته‌بندی کنن. اونا گوش نمیدن که بفهمن. گوش میدن که نقطه ضعف پیدا کنن. هرچی بیشتر توضیح بدی، اطلاعات بیشتری بهشون میدی که علیه خودت استفاده کنن. تو روانشناسی تاریک، فهمیدن مساوی با کنترل کردنه. وقتی آدما انگیزه هات رو بفهمن، میفهمن چطور بازیت بدن. برای همینه که آدمای سرسخت تودار میمونن. اونا میذارن بقیه حدس بزنن، قضاوت کنن، فرض کنن. و تو این سردرگمی اونا دست نیافتنی باقی میمونن. ماکیاولی گفته کسی که میخواد ازش اطاعت کنن باید بدون چطور فرمان بده. و برای فرمان دادن هیچ وقت نباید زیادی توضیح بدی. چون توضیح دادن یه حرکت دفاعیه. نشون میده تو هنوز دنبال تایید بیرونی هستی. قدرت خودشو توجیه نمیکنه. قدرت فقط هست. ترسناکترین آدما اونایین که توضیح نمیدن چرا فلان کارو میکنن، فلان حس رو دارن یا چرا قیبشون میزنه. توداری اونا یه تنشی ایجاد میکنه که اون تنش احترام میسازه. آدم ضعیف التماس میکنه که دیده بشه. آدم قوی انتخاب میکنه که اشتباه درک بشه. باید بفهمی وقتی از دفاع کردن از خودت دست برداری، غیر قابل پیش بینی میشی. و غیر قابل پیش بینی بودن دوقلوی ترسه. آدمان نمیتونن چیزی که نمیتونن بخونن رو کنترل کنن. برای همینه که حاکمان، رهبران و استراتژیست ها در طول تاریخ تو هنر مبهم بودن استاد شدن. اونا کمتر از چیزی که میدونستن حرف میزدن و بیشتر از چیزی که توضیح میدادن عمل میکردن. تو هم باید همین کار رو یاد بگیری. هر بار که عجله میکنی تا نیتت رو توضیح بدی، داری نقشه کامل احساساتت رو لو میدی. داری به بقیه یاد میدی چطور خلع اصلاحت کنن. چیز خطرناک در مورد شفاف بودن اینه که کالبد شکافی رو دعوت میکنه. و کالبد شکافی همیشه جادوی قدرت رو میکشه. ماکیاولی نوشته
آدم عاقل کاری رو همون اول انجام میده که آدم نادون آخر سر انجام میده. عاقل همون اول دست از توجیه برمیداره، در حالی که نادون اونقدر حرف میزنه تا کامل لو بره. تو به هیچ کس شفاف سازی در مورد انتخابات بدهکار نیستی. به هیچ کس توضیح برای فاصله گرفتنت، برای توداریت، برای استانداردهات یا برای تغییر کردنت بدهکار نیستی. بذار اشتباه برداشت کنن. بذار فکر کنن تو سرد، مغرور یا بی‌تفاوت شدی. هر برچسب اشتباهی که بهت میزنن یه لایه به زره تو اضافه میکنه. لحظه‌ای که دیگه تلاش نکنی حرفشون رو اصلاح کنی، کنترل رو پس میگیری. چون کنترل تو خویشتن‌داری زندگی میکنه. خونسردی ضعف نیست، آرامش مسلحه. بقیه رو عصبی میکنه چون نمیتونن حرکت بعدی تو رو پیش بینی کنن و عدم قطعیت اونا رو محتاط میکنه. این یعنی سلطه روانی. به قدرتمندترین آدمایی که تو زندگیت دیدی فکر کن. اونا پر سر و صدا نبودن. اونا آرامش داشتن. حضورشون توجه رو جلب میکرد، نه چون داد میزدن، بلکه چون نیازی به داد زدن نداشتن. هر کلمه‌ای که نمیگفتن بلندتر از 1000 تا توجیه حرف میزد. تو باید تبدیل به اونجور حضوری بشی. یه رازی که هیچ کس نتونه کامل کشفش کنه. یه طوفانی که قبلش اعلام حضور نمیکنه. وقتی یکی سعی میکنه تحریکت کنه، بذار آرامش تو غرورش رو خفه کنه. وقتی یکی اشتباه قضاوتت میکنه، بذار تو همون فرض اشتباه خودش بمونه. حقیقت سلاح توه. هدرش نده تا بیگناهیت رو ثابت کنی. اونایی که نیاز دارن تو رو بفهمن، لیاقت فهمیدنت رو ندارن. اونایی که واقعاً برات ارزش قائلن، هیچ وقت نیاز به توضیح ندارن. قدرت این نیست که بقیه رو قانع کنی. قدرت اینه که اونقدر رو به خودت مطمئن بشی که سردرگمی اونا دیگه برات مهم نباشه. وقتی دیگه نیاز نداشته باشی که درک بشی، تازه شروع میکنی خودتو بفهمی. وابسته نباش، التماس نکن. گدایی کردن توجه، عشق، راهیه که آدمای قدرتمند رو تبدیل به برده میکنه. هرچی بیشتر دنبال چیزی که داره ازت دور میشه بدویی، تو چشم کسایی که هیچ وقت قصد نداشتن برات ارزش قائل بشن، کوچیکتر میشی. عدم وابستگی سردی نیست، کنترله. این مهارتیه که از هر چیزی که عزت نفست رو تهدید میکنه فاصله بگیری. مهم نیست چقدر میخواستیش. بیشتر آدما وابستگی رو با وفاداری اشتباه میگیرن. ولی اینا دقیقاً برعکس همن. وفاداری قدرته، وابستگی نیازه. دنیا تو رو طوری شرطی کرده که باور کنی جنگیدن برای آدما رو ثابت میکنه. اما تو روانشناسی تاریک، اونی که دنبال میکنه همیشه قدرت رو میبازه. عمل التماس کردن، چه برای وقت، چه محبت، چه توجه، ضعف تو رو جار میزنه و ضعف سوء استفاده رو دعوت میکنه. ماکیاولی نوشته کسی که ارباب خودش نیست نمیتونه ارباب دیگران باشه. وقتی احساساتت به تو حکومت میکنن، کنترل کردنت خیلی راحته. آدم سرسخت وابسته نمیشه، نه به این خاطر که احساسات نداره، بلکه چون نمیپذیره که در تملک احساساتش باشه. وقتی یکی فاصله میگیره، اونا بحث یا توجیه نمیکنن، مشاهده میکنن. وقتی یکی بهشون بی احترامی میکنه، اونا خواهش نمیکنن، ناپدید میشن. آرامش شمشیرشون میشه و نبودن پیامشون میشه. تو دنیایی که بر پایه بازی دادن احساسی ساخته شده، عدم وابستگی یه شورش تمام عیاره. بازی دهنده ها رو میترسونه چون منبع قدرتشون رو، یعنی واکنش تو رو میکشه. وقتی تو دیگه واکنش نشون ندی، غیر قابل خوندن میشی و وقتی غیر قابل خوندن باشی، ازت میترسن. سلاح مخفی آدمای قدرتمند خشم نیست، بی‌تفاوتیه. بی‌تفاوتی سردتر از نفرت میسوزونه و بیشتر از عشق موندگاره.
وقتی آدما دیگه نتونن پیش بینی کنن تو چطور جواب میدی، کنترلشون رو روی ذهن تو از دست میدن. اون لحظه است که انرژی تو شروع به تغییر میکنه. دیگه اونی نیستی که منتظر میشینه. تبدیل میشی به اونی که تصمیم میگیره. اونایی که یه زمانی نادیدت میگرفتن شروع میکنن به توجه کردن به آرامش تو، چون آرامش از طرف یه آدمی که قبلا واکنشگرا بوده بلندتر از هر درگیری و دعواییه. عدم وابستگی به تو یه جور اقتدار عجیب میده. اقتدار بیرون رفتن از آشوب در حالی که آرامش خودت رو حفظ کردی. ماکیاولی معتقد بود کنترل روی احساسات پایه هر حاکم موفقیه. چون اونایی که نمیتونن وابسته نباشن محکوم به کنترل شدن توسط کسایی هستن که میتونن. اون گفته آدما با 2 انگیزه اصلی حرکت میکنن، یا عشق یا ترس. اگه بتونی وابستگیت رو مدیریت کنی، هر 2 رو کنترل خواهی کرد. آدم سرسخت میفهمه که هر کسی لایق دسترسی نیست، هر احساسی لایق بیان شدن نیست و هر رابطه‌ای لایق احیا شدن نیست. تو باید یاد بگیری انرژیت رو بدون اعلام قبلی پس بکشی، درها رو بی سر و صدا ببندی و کاری کنی که فاصلت مثل یه مجازات حس بشه. این جنگ روانیه، تو ظریف ترین حالتش. هرچی بیشتر وابسته نباشی، قدرت بیشتری رو پس میگیری. شروع میکنی به فهمیدن این که آرامش تو ارتباط پیدا نمیشه، تو کنترل پیدا میشه. قدرت واقعی اینه که بتونی یکی رو عمیقاً دوست داشته باشی، ولی لحظه‌ای که عزت نفست رو تهدید کرد بری. عدم وابستگی به این معنی نیست که برات مهم نیست، به این معنیه که درست برات مهمه. یعنی اول خودت برات مهمه. چون وقتی التماس کردن رو متوقف کنی، خونریزی رو متوقف میکنی و وقتی خونریزی نکنی، هیچ کس نمیتونه ازت تغذیه کنه. حد و مرزها دیوارهای نامرئی هستن که قدرت رو از آشوب جدا میکنن. بدون اونا زندگی تو تبدیل به یه زمین باز میشه که هر کسی میتونه وارد بشه، هرچی میخواد برداره و تو رو خادی رها کنه. به تو یاد دادن باور کنی که نگفتن خودخواهیه. اینکه تعیین حد و مرز تو رو آدم نامهربونی میکنه. اما در حقیقت نبود حد و مرز خیانت به خوده. هر بار که بی احترامی رو تحمل میکنی، هر بار که بدون هیچ عواقبی میبخشی، هر بار که میذاری آدما از خط قرمزات رد بشن تا فقط آرامش حفظ بشه، تو داری تیکه هایی از خودت رو تسلیم میکنی. آدمای ضعیف تحمل کردن رو با قوی بودن اشتباه میگیرن. آدمای سرسخت بهتر میدونن. اونا میفهمن قلبی که زره نداشته باشه هدفه. ماکیاولی نوشته شاهزاده‌ای که خودش عاقل نباشه نمیتونه نصیحت خوبی بشنوه. منظورش ساده بود. اگه تو نتونی از خودت محافظت کنی، هیچ کس دیگه‌ای هم این کارو نمیکنه. دنیا به باز بودن تو احترام نمیذاره. ازش سوء استفاده میکنه. اونایی که امروز به مهربونیت لبخند میزنند، فردا از بخششت علیهت استفاده میکنن. این طبیعت خواسته های کنترل نشده بشره. آدما همیشه حد و مرزهایی که تو تعیین نمی‌کنی رو تست میکنن. حد و مرزها دیوار نیستن که بقیه رو بیرون نگه دارن. اونا دروازه هایی هستن که از چیزای مقدس درونت محافظت میکنن. اونا بیرحمی نیستن، شفافیت هستن. و شفافیت بازیدهنده ها رو میترسونه، چون اهرم فشار رو از دستشون میگیره. آدمی که اونا رو اجرا میکنه شرایط هر رابطه ای رو دیکته میکنه. وقتی با آرامش و بدون عذاب وجدان نمیگی، داری سلطت رو ابلاغ میکنی. وقتی بعد از خیانت دسترسی رو قطع میکنی، داری اعلام میکنی که ارزشت قابل مذاکره نیست. آدمای قدرتمند در مورد احترام بحث نمیکنن. اونو با فاصله نشون میدن. بخشش بدون عواقب تسلیمه. رحمه بدون ساختار آشوب رو دعوت میکنه. لحظه‌ای که دیگه به رفتار بد با حضورت پاداش ندی، شروع میکنی به فرمان دادن به آرامش در کسایی که قبلاً بهت بی احترامی میکردن.
آدمای ترسو بهش میگن غرور. آدمای ضعیف بهش میگن خودخواهی. اما آدمای عاقل تشخیص میدن که این فرماندهی بر خود هست. ماکیاولی همچنین گفت کسی که اجازه میده فریب بخوره لایق فریب خوردنه. تو به آدما یاد میدی چطور باهات رفتار کنن بر اساس چیزایی که تحمل میکنی. لحظه‌ای که شروع کنی از فضات مثل یک قلعه محافظت کنی، انگل‌ها ناپدید میشن، سر و صداها محو میشن و آرامشت بر میگرده. اونجاست که بالاخره میبینی کی واقعاً برات ارزش قائله. اونایی که به قوانین تو احترام میذارن به جای اینکه ازشون متنفر باشن. حد و مرزها کیفیت رو جذب میکنن و فساد رو دفع میکنن. اونا آدمای وفادار رو از فرصت طلبها و آدمای واقعی رو از متغلبها فیلتر میکنن. اونا کاری میکنن که حضورت به دست آوردنی حس بشه، نه در دسترس. زندگی کردن بدون حد و مرز یعنی زندگی کردن بدون وقار. زندگی کردن با حد و مرز یعنی فرماندهی کردن به دنیات با اقتدار آروم. آدمای سرسخت میدونن که مهربونی بدون دفاع نابودی رو دعوت میکنه. پس اونا دیوار میسازن، نه از روی ترس، بلکه از روی خرد. چون هدف این نیست که دوست داشتنی باشی، هدف اینه که قابل احترام باشی. یادت باشه، هر حد و مرزی که تعیین میکنی یه اعلامیه است. اینجا جاییه که آرامش من شروع میشه و اونایی که واقعاً برات ارزش قائلن هیچ وقت ازت نمیخوان زرهت رو پایین بیاری. اونا بیرون اون زره با احترام میستن. تو هنر خونسردی و توداری استاد شو. توداری سلاحیه که آدمای قدرتمند وقتی کلمات ارزششون رو از دست میدن ازش استفاده میکنن. بیشتر آدما از فضای خالی و سکون میترسن چون عدم کنترلشون رو افشا میکنه. اونا حرف میزنن تا هوا رو پر کنن، تا اعتماد به نفسشون رو ثابت کنن، تا از طریق سر و صدا تایید بگیرن. اما هر کلمه غیر ضروری که تو میگی تبدیل به مهمات برای بازی دادن یه نفر دیگه میشه. آدمای عاقل میفهمن که تو دنیایی که معتاد به حرف زدنه، توداری یعنی سلطه. ماکیاولی نوشته هیچ وقت تمام افکارتو فاش نکن، چون تو رو قابل پیش بینی و آسیب پذیر میکنه. لحظه‌ای که آدما بتونن احساساتت رو بخونن، میتونن واکنش‌هات رو محاسبه کنن. و کسی که بتونه تو رو پیش بینی کنه، میتونه کنترلت کنه. توداری تو رو غیر قابل خوندن میکنه. یه جوی از رمز و راز میسازه که بقیه رو مجبور میکنه در مورد خودشون شک کنن. آدم آروم توی اتاق همیشه قدرت بیشتری داره تا اونی که داره برای جلب توجه داد میزنه. تو روانشناسی تاریک، آرامش خالی بودن نیست، استراتژیه. تعادل قدرت رو بدون درگیری جابجا میکنه. وقتی تو هیچی نمیگی، میذاری بقیه همه چیز رو لو بدن. اونا ناامیهاشون، انگیزه هاشون و ضعف هاشون رو موقعی که دارن سعی میکنن تو رو بفهمن افشا میکنن. آدمای سرسخت از این به نفع خودشون استفاده میکنن. اونا بیشتر از این که حرف بزنن، گوش میدن. بیشتر از این که توضیح بدن، مشاهده میکنن. و بیشتر از این که قول بدن، عمل میکنن. آدم ضعیف عجله میکنه تا حرفشو ثابت کنه. آدم قوی منتظر لحظه عالی برای ضربه زدن میمونه. هر مکسی که توی گفتگو میکنی اقتدار تو رو بیشتر میکنه. هر بار که میذاری بقیه اون فضای خالی رو پر کنن، اونا ناآگاهانه دارن اطلاعات تسلیم میکنن. ماکیاولی معتقد بود قدرت تو تصورات رشد میکنه. هرچی آدما کمتر از نیت تو بدونن، بیشتر ازت میترسن. توداری تنش روانی ایجاد میکنه. باعث میشه بقیه ترسهاشون رو روی تو بندازن. شروع میکنن به فکر کردن که تو داری به چی فکر میکنی، ممکنه چی کار کنی. و اون عدم قطعیت به تو یه کنترل نامرئی میده. برای همینه که آرامش به معنی غیبت نیست، به معنی حضور تشدید شده است. تو لازم نیست داد بزنی تا شنیده بشی. خویشتن‌داری تو بلندتر از آشوب حرف میزنه.
پرسر و صداترین آدم به ندرت قدرت رو در اختیار داره. اون تشنه قدرته، اما اون آدم آروم از قبل دارتش. حاکمان تاریخ این حقیقت رو میفهمیدن. هرچی کمتر لو بدی، اونا بیشتر تصور میکنن. هرچی بیشتر تصور کنن، بیشتر اطاعت میکنن. تو باید یاد بگیری آرامش خودت رو مسلح کنی. از توداری به عنوان زبانت استفاده کنی. وقتی یکی بهت توهین میکنه، آروم بمون و تماشا کن که چطور تو عذاب وجدان خودش غرق میشه. وقتی یکی تحریکت میکنه، هیچ واکنشی نشون نده و بذار درماندگیش خودش رو لو بده. آرامش تو بلندتر از هر بحثی پژواک پیدا میکنه. آدما انتظار سر و صدا دارن. اونا از سکون میترسن. تو سکون کنترل نهفته است. ماکیاولی گفت آدم عاقل کاری رو همون اول میکنه که آدم نادون آخر سر میکنه. نادون با کلمات از خودش دفاع میکنه. عاقل با آرامش از خودش محافظت میکنه. لحظه‌ای که توضیح دادن رو متوقف کنی، از احساسی به استراتژیک تغییر میکنی. دیگه دفاع بازی نمیکنی. شروع میکنی به فرماندهی بازی. قدرت برای درک شدن التماس نمیکنه. میخواد که حس بشه. توداری تو رو غیر قابل پیش بینی میکنه و غیر قابل پیش بینی بودن احترام میاره. وقتی یاد بگیری زبونت رو نگهداری، یاد میگیری قدرتت رو نگهداری. و تو دنیایی که همه میخوان شنیده بشن، اونی که تو توداری استاد میشه، شکست ناپذیر میشه. دست نیافتنی شو. دست نیافتنی شدن تکامل نهایی قدرته. نقطه یک هیچ توهین، خیانت یا بازی دادنی نمیتونه از زره تو رد بشه. این حالت ربطی به بیرحمی یا غرور نداره. این یعنی حاکمیت کامل بر خودت. دنیا همیشه سمت تو آشوب پرت میکنه. آدما همیشه صبر تو رو امتحان میکنن و شرایط هیچ وقت قرار نیست مطابق میل تو خم بشه. آدم ضعیف میشکنه. آدم ترسو واکنش نشون میده و آدم بی‌دفاع فرو میپاشه. اما آدم دست نیافتنی، اونا مثل یه سایه روی میدون جنگ حرکت میکنن. بدون تأثیر، بدون لرزش، بی مالک. ماکیاولی نوشته کسی که عاقل باشه ارباب خودش خواهد بود. چون کسی که دیگران اربابش باشن هیچ وقت آزاد نیست. آزادی واقعی از تسلط درونی میاد. برای دست نیافتنی شدن باید دست از دنبال کردن عشق، تایید و اعتبار برداری. اینا توهم هستن. دامهایی که تو رو به هوسهای بقیه زنجیر میکنن. دنیا به مهربونی پاداش نمیده. به فضیلت هم احترام نمیذاره. دنیا به قدرت، خویشتن‌داری و شفافیت بی‌امان احترام میذاره. وقتی دیگه به بقیه برای تغذیه ایگوی خودت متکی نباشی، شروع میکنی به پس گرفتن انرژیت. اون انرژی تبدیل به یه قلعه میشه. از تو در برابر بازی دادن، فریب و حواس پرتی محافظت میکنه. آدمای دست نیافتنی خودشون رو آگاهانه میسازن. اونا به جای تایید روی مهارت، نظم و استراتژی سرمایه گذاری میکنن. اونا صبر، حضور ذهن و اعتماد به نفس آروم رو پرورش میدن. اعتبارشون با سر و صدا به دست نیامده، بلکه با ثبات و اقتدار نامرئی به دست اومده. روانشناسی تاریک فاش میکنه که آدما از چیزی که نمیتونن کنترل کنن میترسن. وقتی تو از انتظار، از واکنش، از نیاز به درک شدن یا دوست داشته شدن جدا بشی، تبدیل به یه معمای روانی میشی. هیچ کس نمیتونه حرکاتت رو پیش بینی کنه. هیچ کس نمیتونه نخهای تو رو بکشه. تو اون اهرم‌ها رو حذف کردی. آدم دست نیافتنی از روی احساسات عمل نمیکنه، از روی استراتژی عمل میکنه. خشمش سنجیده است، ترس براش بی‌معنیه و میلش منظمه. هر واکنشی عمدیه، هر آرامشی معنا داره. تو تبدیل به اون محوری میشی که آشوب دورش میچرخه، بدون اینکه از طوفان‌هایی که بقیه رو نابود میکنه تکون بخوری.
ماکیاولی گفت اگه نمیتونی هر دو باشی، بهتر ازت بترسن تا اینکه دوستت داشته باشن. ترسناک بودن به معنی ایجاد وحشت نیست، به معنی حضور، کنترل و این آگاهیه که رد شدن از خط قرمز تو هزینه داره. بس نیافتنی بودن یعنی این تواناییه که کاری کنی آدما قبل از امتحان کردن تو مکث کنن. این اعلام آرومه که تو دیگه برای سوء استفاده در دسترس نیستی. هیچ خیانتی، هیچ توهینی، هیچ بازی دادنی نمیتونه آرامش تو به هم بزنه، چون تو در درون خودت کامل هستی. تو دیگه بازتاب نظر بقیه نیستی. تو مجموعه استراتژی و اراده خودتی. برای رسیدن به این مرحله باید آخرین بقایای وابستگی رو دور بریزی. نیاز به توجیه، نیاز به بخشش، نیاز به شناخته شدن. تو باید فراتر از وابستگی، کینه و آرزو بری. آدمای دست نیافتنی تکون نمیخورن چون ناپایداری تایید بیرونی رو درک کردن. اونا به خودشون لنگر انداختن و اون لنگر رو هیچ شرایطی نمیتونه از جا بکنه. وقتی به این سطح برسی، قدرت بی درد سر میشه. آدما به طور غریزی حسش میکنن، یا بهش احترام میذارن یا ازش میترسن، ولی نمیتونن نادیدش بگیرن. تو دیگه یه شرکت کننده تو بازی‌های بقیه نیستی. تو اون استانداردی هستی که نفوذ و کنترل باهاش سنجیده میشه. تو در دنیا دست نیافتنی حرکت میکنی، چون تو تنها چیزی که واقعاً مهم بوده رو به تسلط در آوردی. خودت. دنیا سعی میکنه تو رو بشکنه، صبر تو امتحان میکنه، به اعتمادت خیانت میکنه و مهربونیت رو مجازات میکنه. بهت نشون میده که عدالت یه افسانه است. آدما غیر قابل پیش بینی‌اند و تنها چیزی که واقعاً میتونی روش حساب کنی خودتی. تو خیلی وقته که اجازه دادی بقیه آرامشت رو دیکته کنن. انرژیت رو به آدمای بی‌لیاقت دادی، برای درک شدن التماس کردی و گذاشتی وابستگی تو رو به ناامیدی زنجیر کنه. اما این امروز تموم میشه. تو الان نقشه راه رو داری تا تبدیل به کسی بشی که هیچ کس نمیتونه بازیش بده. هیچ کس نمیتونه ازش سوء استفاده کنه. هیچ کس نمیتونه لمسش کنه. تو یاد گرفتی که دیگه به قدر نشناس ها نبخشی. دردت رو به قدرت تبدیل کردی. نیاز به درک شدن رو کشتی. از چیزی که تضعیفت میکنه جدا شدی و خودت رو با حد و مرزهای نشکستنی مستحکم کردی. تو هنر آرامش استاد شدی. با خونسردی احترام رو به دست آوردی. وفاداری رو استراتژیک به کار بردی و به یه آدم دست نیافتنی تکامل پیدا کردی. هیچ کدوم از اینا شانسی نیست. هیچ کدومش آسون نیست. اما هر قدمی که تو این مسیر برمیداری، اهرم فشار دنیا رو از روت برمیداره. ماکیاولی گفته آدم عاقل کاری رو همون اول میکنه که آدم نادون آخر سر میکنه. امروز تو داری خرد رو انتخاب میکنی. تو داری کنترل رو انتخاب میکنی. تو داری سرسختی رو به منضبط ترین، آروم ترین و قدرتمندترین شکلش انتخاب میکنی. این اون نسخه ای است که دنیا نمیتونه خمش کنه، نمیتونه بازیش بده و نمیتونه بشکنتش. راه پیش رو ساده نخواهد بود و چالش هایی وجود خواهد داشت. اما از این به بعد هر آزمونی تبدیل به یه ابزار میشه. هر خیانتی تبدیل به یه درس میشه. هر مانعی تبدیل به یه فرصت میشه تا نشون بدی که تو دیگه برای سوء استفاده در دسترس نیستی. آدمای دست نیافتنی تو آتیش ساخته میشن، با استراتژی تیز میشن و با تسلط بر خود محافظت میشن. رو این حقیقت محکم بایست، با شفافیت و آرامش تو زندگی قدم بردار. تبدیل به اون آدمی شو که بدون عذرخواهی حرکت میکنه، بدون اعلام کردن فرمان میده، بدون اجازه گرفتن اوج میگیره. و همینطور که این مسیر رو میری یادت باشه دنیا متوجه این تفاوت خواهد شد، ولی فقط بعد از اینکه تو دست نیافتنی شدی.
اگه از این راهنما ارزشی گرفتی، حتما دکمه لایک رو بزن و کانال رو سابسکرایب کن تا استراتژی‌های بیشتری که تو رو قوی‌تر، باهوشتر و شکست ناپذیر میکنه یاد بگیری. تو دیگه اون نسخه‌ای نیستی که خم میشه. تو اون نسخه‌ای هستی که حکومت میکنه.